بابون عسل ترکیب بسیار مفید برای کاهش اضطراب و بهبود خواب، افزایش سیستم ایمنی و کاهش علائم سرماخوردگی و گلودرد، کمک به بهبود لک و جوش صورت و همینطور پوکی استخوان هست که طریقه ساختش اینجوریه که شما 3 قاشق مرباخوری از پودر بابونه رو داخل حدود ربع کیلو عسل طبیعی ریخته و اون رو کاملا مخلوط میکنید. بعد از اینکه این مخلوط شد شما میتونین به 2 روش میل کنین، یکی به عنوان صبحانه و میان وعده و دومی 1 قاشق غذاخوری از این ترکیب رو داخل آب ریخته که با توجه به اینکه شما در چه شرایطی هستید میتونید از آب خنک یا از آب ولرم استفاده کنید و بعد از اینکه خوب مخلوط کردید نوش جان کنید.